با سلام و درود به شما همراهان عزیز، امیدوارم که حالتون خیلی خوب باشه. ما قراره توی این ویدیو 12 تا از حرکات تمرینی که حالا یا دست کم گرفته شده یا در موردشون قلوف شده در موردشون صحبت بکنیم، نظر بدیم و امیدوارم که این برنامه مورد توجه شما قرار بگیره. من و یاسین مثل همیشه کنار هم هستیم. بریم سراغ این 12 تا حرکت ببینیم چی هست. به به آقای لک. ببخشید. آماده. یه تقلب ریز بکنم من. 1. پرس سرشانه از پشت گردن. چرا اوورریده؟ چرا مبالغه شده در موردش؟ به هم نظریم در موردش، به خاطر اینکه همه میخوان بیان بگن که ما بلدیم و این آسیب زننده است و خب ما همه میدونیم که چرخش خارجی اضافی بازو و شونه رو توی موقعیت آسیب پذیری قرار میده. خب چون اکثریت آدم ها این انعطاف کافی رو ندارن، در معرض خطرن، بنابراین میبرنش تو لیست حرکات منسوخ قرارش میدم. ولی موضوع اینه که بستگی به شرایط داره. یه سری از آدم ها حالا یه تعداد معدودی شاید بتونن اجراش بکنن، ولی این دلیل نمیشه که شما برچسب بزنید روی حرکت. به نظر من موافقم با فرشید، منم میگم اوورریتد، مبالغه شده در موردش. و اینکه فکر میکنیم فشار رو پشت سرشون میفته، اشتباهه، فشار رو جلو میفته و در واقع مزیتی نسبت به اجرا از جلو نداره. 2. رنگید رو. خب رنگید رو بستگی داره آخه. میتونم اینجوری بگم، اگه میتونید دوتایی بیاریم بستگی داره، بخاطر اینکه اگر از من بگم، اگر منظر بحث زیر بغل بخوایم بهش حساب در نظر بگیریم، من به نظرم حرکت مبالغه شده ایه، یعنی خیلی دیگه. اگه بخوایم منظر شکم بگیم شما بگید. آره اگه قرار باشه برای عضلات کور، درگیری کور، ایجاد بالانس توی میان تنه در نظر بگیریمش، بله بسیار حرکت مفیدیه. چون ما حرکت رو یک طرفه انجام میدیم، یه دونه از پایه هایی که بهش بدن اتکا داره رو حذفش میکنیم، بنابراین عضلات کور باید بیشتر درگیر بشن که کار بکنن. پس وزن کاربردیمون هم وزن سبکتریه. بستگی داره کجا میخوای ازش استفاده کنی. برای هایپرتروفی اگه قرار استفاده بکنی داری اشتباه انجام میدی، اون موقع است که میگم دیسلایک. 3. جلو زدن زانو در حرکت اسکوات. اوورریتد این دیگه قطعا مبالغه شده در مورد. شما فکر کنم استاد اسکاتی، بیشتر خواهش می‌کنم. احاطه دارید چرا و در واقع چیکار کنیم کم بشه و اینکه چی میشه که جلو میزنه. طول متفاوت در ساق پا داریم، در استخوان ران داریم، فمور داریم، انعطاف انکل یا انعطاف مچ پا، اینا همش موثره که ورزشکار چجوری داره اسکوات رو انجام میده. ولی ما توی پایین اومدن از پله هم مثلا در نظر بگیریم، زانومون همش داره از نوک پا جلو میزنه. آیا حتما باعث آسیب میشه؟ نه. اوورریتد، مبالغه. حرکت نیلینگ اسکوات. نیلینگ اسکوات هم من باز میتونم بگم که اوورریتد برای باسن. دیدید که اغلب بلاگرای خانوم حرکتی که حالا تو تصویر میبینید رو اجرا میکنن به عنوان اینکه باسن رو داره خیلی تحت تاثیر قرار میده، ولی به نظر من بیشتر روی 4 سر فشار میاره تا باسن به خاطر جهت نیروها. شما چی نظرتون؟ چون حرکات بهتری وجود داره برای درگیری عضلات سرینی، گلوتیوس ماکسیموس رو اگه میخواین درگیر بکنیم باید تو هیپ اکستنشن خیلی بهتر میشه. تو حرکات دیگه ای مثل اسکوات، هیپ تراست اینا کار کرد. خب چه لزومی داره که ما روی حرکتی بریم که توش بدن یه ذره استیبل نیست؟ به خاطر نمایش بیشتره، چون این فرم باسن رو بهتر نشون میده تو حرکت. دقیقاً، یعنی گزینه چندمه برای تمرین دادن عضلات سرینی. مرسی. اینا رو به حامیم یاد بده بعداً اجرا کنه. 5. پرس سینه روی زمین یا فلور پرس. اوه الان جرقه میزنه. اول بزرگتر بگید. نه خواهش می‌کنم. حرکتی که پاورلیفترها ازش استفاده میکنن، چرا من میگم حرکت آندرریتدیه؟ به خاطر اینکه کسایی که آسیب شونه دارن از این حرکت میتونن راحت استفاده بکنن. دامنه پایین رفتن آرنجشون رو محدود میکنه. حرکتی که میتونه آموزشی باشه، بنابراین فکر نکنین که چون فقط صرفا یه نفر رو زمین خوابیده داره اجرا میکنه اومده مثلا داره شامورتی بازی در میاره. نه،
اون شاید داره فرم رو یاد میگیره، شاید شونش آسیب داره یاد میگیره. لذا underrated. نظرش واقعا درسته به نظر من، ولی من از دیدگاه هایپرتروفی بهش نگاه کردم. بله. من نگاهم مثل اون قضیه 6 و 9 هست. پرسپکتیومون فرق آره می‌کنه. پرسپکتیو من از نظر هایپرتروفی، چون که توی دامنه کشیده شده زیاد عضله تحت کشش قرار نمیگیره، از منظر هایپرتروفی از دیدگاه فرشید کاملا درست بود، موافق بودم باش. واقعا من کیف کردم که توضیحات داد، ولی به نظر من از دیدگاه هایپرتروفی به نظر من مبالغه شده است و زیاد به نظر من به کار نمیاد. 6. پرس سینه مچ برعکس. درست. چون با هم نظریم، هر کی میخواد بگه. من بگم آقا بله. از اونجایی که دیدم تو مطالعات وقتی مچ عکس اجرا میکنیم، حالا جاشو توی میبینید EMG صحبت کردم. آره توی EMG دیدم که قسمت های در واقع چون دست داره فلکشن پیدا میکنه اصطلاحاً، روی تارهای فوقانی قسمت در واقع ترقوه‌ای، سر ترقوه‌ای سینه در واقع تنش بیشتر داری، بالا سینه بیشتر فعاله. آقا چه کاریه؟ من حالت مچم وقتی میچرخه مچم اذیت میشه، نمیتونم سنگین‌تر بزنم. خب بالاخره حرکت بهتری برای بالا سینه هست رو شیب. دقیقاً همین جوریه. وقتی قراره، حالا من در منظر هایپرتروفی همینی که یاسین همش ازش حرف میزنه، واقعا نمیشه اوورلود کرد به صورت مچ برعکس، کار سختیه. بعدم باید ورزشکار بیاد روی فرمش تمرین بکنه، یاد بگیره، چون ما همش عادت کردیم اوورهد گرفتیم دستا رو، آندرهند نگرفت، اوورهند گرفتیم. مثلا این در واقع سوپینیشن کردن یه ذره کار سختیه برای بدن، سخت میکنه، چون عضلات بیشتری درگیره. بعد اصلا لود هم بکنی، پرس کردنش از دست بیفته خطرناکه. آره مرسی. 7. پشت بازو سیمکش مچ برعکس. آها. overrated. آقا چرا؟ این هم همون ماجراست، نمیشه لود کرد. وقتی داری مچو برعکس میگیری، وزن داره میره به سمت بالا و قدرت گریپت اینجا میشه محدود کننده. بعدش هم اینه که مزیت آنچنانی وجود نداره که بگم مثلا اگر مچو برعکس کنم مثلا یه عضله‌ای درگیر میشه، یه بخشی درگیر میشه که در حالت عادی نمیشه درگیرش کرد. به نظر من لزومی نداره و اوورریتد، یعنی بیش مبالغه شده عزیزم در مورد. مبالغه شده. و اینکه اینم در نظر بگیرید اصلا سوپینیشن، یعنی چرخش خارجی، کار عضله پشت بازو نیست، کار عضله داریم زحمت میکشیم. جلو بازوه. برو بعد. 8. کیکبک بدون وزنه. حرکته بود آقا بدون وزنش اوورریتد به نظرم. یعنی عملش میشه شما بفرمایید. شما بفرمایید. عرض کنم که بسیار حرکت به لحاظ بیومکانیکی حرکت خوبی برای عضلات سرینیه، اما وقتی لود روش نباشه، مثل این کلیپه که وایرال شده، خانم مچبندو میبنده به این پا، بعد با این پا خالیه میزنه. آره الان دقیقاً داستان همینه. اینه که اگر لود روش باشه، با کابل اجرا بشه، فوق العاده است حرکت. آره. کیکبک شبیه سازیش توی دستگاه اینا کار سخته و خب ما تاکید که کردی گفتی بدون وزنه، به خاطر این ندادیم ما. مرسی. 9. ساق انتریور. ساق انتریور منظورشونه. یاسین نیست ولی حضورش رو من احساس میکنم. بله این در موردش مورد کم توجهی قرار گرفته. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه انتریور تیبیالیس بخش جلویی ساقه و ما باید برای اینکه تقارن عضلانی ایجاد بکنیم، پشت ساق و جلوی ساق رو با هم تقویت کنیم. بنابراین حرکت حتما همینه که داریم انجام میدم، دورسی فلکشنه. انگشتای پا رو تا جایی که میشه به سمت ساق نزدیک میکنیم. آقا متوجه شدم. بله ممنونم از همراهیتون. 10. نشر از جلو. من دوتایی میدم اینو. ما تو مافیا اینجوری بازی میکنیم، اینجوری میگه مثلا نظر راجع به این چیه؟ 50-50 هم 50-50 یعنی توش مافیا پیدا میشه. 50-50 هم وقتی میگه یعنی توش یه مافیا احتمالاً در بیاد، ولی ما قاطع رأی رو میگم که من میگم جلو سرشونه، به خاطر اینکه در حرکات پرسی بسیار درگیره، فلکشن
در حتی وقتی ما داریم جلو بازو اجرا میکنیم میتونه نقش جلوی سرشونه اون رو درگیر بشه، لزومی نداره بهش توجه بکنیم. بخش کناری و بخش پشتی سرشونه نیازمند توجه بیشتر شما هستن. همکنون نیازمند یاری سبزتون هستید. موافقم، ولی خب یه ذره 50-50 تون دادم به قول چیز اینجوری. به خاطر همین من فکر می‌کنم بعضیا نیاز داشته باشن به اجراش، بعضی‌ها خیلی در موارد نادر به صورت تجربی دارم میگم، به اولش 15-20 سال تمرین می‌کردم، بعضیا لازم دارن بعضی موقع‌ها نقش روبرو رو داشته باشن. 11 ساق ایستاده، نه دیگه گناه داره. نه دینا عوض اساسا حرکات ساق پا کلا آره اوور مورد آندرریت ببخش. یه لحظه داشتم شک می‌کردم. مورد کلاً. لطفی قرار گرفت. اصلا ما عادت داریم به عضلات ساعد و عضلات ساق، حالا صحبت ساقه، کم رسیدگی میکنیم. اگر هم کسی میبینی ساقش خوبه یا به صورت ژنتیکی خوب بوده یا یه ورزش دیگه ای میکرده یا اصلا وزنش هم اینایی که دیدم اینا که وزنشون هم زیاده معمولا ساقای بهتری دارن. آقای بهتر دارن چون وزن زیادی رو تحمل کردن. ولی معمولا اکثر آدمایی هم که تمرین ساق انجام میدن یاسین توی بخش پایینی تو استرچ کردن ساق معمولا ضعیفن ضعیفن. و فقط این نیمه بالا رو عادت کردن اجرا کنن. برای همین دامنه کوتاه‌تری دارن. به مرور زمانی میتونه آسیب زننده باشه. Thank you so much for your support. بعدی You know, we are getting to be better in English language, you know, and میشه بقیه‌اشو بگی. راجع به چی داریم صحبت می‌کنیم؟ من میخوام ببینم کدوم اینترست هست یا اینا اینترست نیست. 12 جلو بازو زوتمن. من همونجوری که از اسم عجیبش برمیاد اسم یک ورزشکار رشته قدرتی زوتمن می آورد جلو که البته تو تصویرم احتمالاً دارین مشاهده میکنین. مسئله اینه که همون حرفی که همیشه یاسین الان داره تو این سری ویدیو میزنه، از منظر هایپرتروفی ما بیایم بالا با یه لود سنگینی روتیشن مچ داشته باشیم، میتونه بعضیا معتقدن میتونه آسیب‌زا باشه. من میگم اصلا خب حالا چه کاریه، جلو بازو جدا بزن، ساید جدا بزن. برای تنوع گاهی میشه زد، ولی اگه میخوایم بزنیم با وزن خب سبک‌تر. فکر کنم بعضی هم هدفشون اینه که یعنی پشت بازوه در واقع وقتی برمیگرده و میاد پایین پشت بازوه. فکر میکنم پشت بازو ولی عملا نیست. عملا نیست. چون جاذبه به سمت پایینه. آره. پشت بازو ما با کاب چون میزنیم. آره اینو مد نظر داشته، به خاطر میگیم اوورریتد و به نظر من حرکات جایگزین بهتری براش وجود داره. بیا 13 هم بگم چون 12 تا خودم گفتم 12 تا ولی 13 تاش میکنم الان. چی شد چی؟ آیا به نظر شما پیج یاسین لک در یوتیوب underrated یا overrated؟ پیج من underrated، تو هم underrated یا لطفاً سابسکرایب کنید. داریم گدایی میکنیم احساس میکنم. نه واقعا سابسکرایب کنید تا بتونیم مطالب بهتر و جذاب‌تر بذارید. زنگوله یادتون نره. تا برنامه بعدی خدا نگهدار. تلفن منم زنگ خب با عزتون برم من. مرسی. خدا خدا